گلی که قبلا مونتاژش رو انجام دادم یه سری توضیحات میخوام بهتون بدم. دوستان ببینید این گل به حالت سه‌بعدی مونتاژ شده و حالت نیمرخ داره، پشتش تخته، روی کارد نصب میشه و همونطور که میبینید از 5-6 تا گلبرگ درست شده. مرکز کار به این صورت از پرچم استفاده کردم و بعضی گلبرگا رو به سمت سبز، بعضی ها رو به سمت بژ زدم. قسمت پایینم که ریسه براش گذاشتم، ریسه های بلند و کوتاه با متریال ملیل شکسته و انواع مرواریدها. تا الان تمام گل هایی که داشتیم همه حالت فلت بودن، به حالت دایره وار مونتاژ شده بودن، اما این کار متفاوت هست و اندازش هم بخواید ببینید حدوداً 14 سانته و کاملا اندازه یه دست هست، میتونم اینجوری بهتون بگم. این مدل چیدمان رو با هر تعداد گلبرگ که بخواید میتونید انجام بدید و گلهای بزرگ و کوچیک درست کنید یا روی لباستون با کوک متصل کنید یا حتی میتونید پشت کار سنجاق پیکسل بزنید و به حالت گل سینه در واقع ازش استفاده کنید. خب برای مونتاژ کارمون به تعدادی گلبرگ نیاز داریم، مروارید اشکی شکل نیاز داریم، پرچم نیاز داریم. پرچم جنس خوب حتما بگیرید متناسب با رنگ گلتون و نخ و سوزن. از ملیل شکسته هم برای ریسه ها میخوایم که استفاده بکنیم. در ابتدا یه دسته پرچم رو توی دستمون میگیریم. حالا تعدادش بستگی داره که بخوایم گلمون چقدر بزرگ یا کوچیک باشه. از وسط میایم این پرچم رو به این صورت تا میزنیم. یه مقدار پرچم رو بعضیاشو میکشم بالا که حالت یه بلند و کوتاه داشته باشه و با نخ و سوزن به این ترتیب میایم اینا رو از قسمت پایینشون به هم دیگه وصل میکنیم. از داخل این قسمت که حلقه هست عبور میدم سوزنمو و با چند تا کوک اینو کاملا قسمت انتهاییشو میدوزم تا آماده بشه و بتونم برای مرکز گلم استفاده کنم. شما با خلاقیت و سلیقه خودتون حتی میتونید از متریال متنوعی برای مرکز گلتون استفاده کنید یا حتی میتونید چند رنگ پرچم رو با همدیگه میکس کنید و استفاده کنید. بعد از اینکه قسمت پایینی پرچمم کاملا دوختشو زدم، حالا میذارم وسط گلبرگم. ببینید چون گلبرگ من دو رنگه، من سعی میکنم لبه های کار رو جوری کار کنم یه جاهایی اون رنگ پشتی گلبرگم هم دیده بشه. سوزن رو میبرم پشت کار و این گلبرگ رو میپیچونم دور پرچمم و شروع میکنم به کوک زدن. میدونم که طولانی میشه اما من از تمام مراحل دوخت این گل براتون فیلم گرفتم تا دقیقا ببینید که من به چه صورت دارم مونتاژ میکنم. این مرکز رو دوخت میزنم، هم گلبرگم حالت پیچشش رو حفظ کنه، هم پرچم ها وسط گلبرگم فیکس بشه. توجه کنید هر گلبرگی که میاد دوباره این دوخت میخوره، بنابراین خیلی هم نیاز نیست گلبرگ اول رو زیادی دوخت بزنیم. گلبرگ بعدی رو توی این قسمت کار میکنم. شما باید با گلبرگاتون بازی کنید، یعنی در واقع بذاریدش روی گلبرگ قبلی، این ور اون ورش کنید، حالا پشت و رو کنید، حالتش بدید، ببینید تو چه وضعیتی چیدمان خوشگل به شما میده. دوباره به همین صورت شروع میکنم گلبرگ بعدی. بعد اینکه جاش فیکس شد و مطمئن شدم از جاش، به این روش شروع میکنم کوک میزنم. یعنی هیچ کار سختی نیست. میتونیم بعضی گلبرگا رو اینطوری از قسمت رنگ پشتیش استفاده بکنیم که خب خیلی کار خوشگل ترم میکنه. اینا دیگه همه سلیقه‌ای هست. فقط دقت کنید من گلبرگای ردیف بعدی و یه مقدار بالاتر قرار دادم. قسمت پایین اگه دقت کنید بالاتر هست تا قسمت پایین گلم ظریف باشه و نیومدم همه رو روی هم قسمت پایین قرار بدم. اینجوری قسمت پایینی گل من هم ظرافت خودش رو حفظ میکنه، حالت پلکانی میره بالا و گلبرگ ردیف بعدی از پشت کار خودش رو بیشتر نشون میده، یعنی بالاتر که قرار میگیره این فرم خوشگلی میگیره گل من. نخی که استفاده میکنیم سعی میکنیم هم رنگ گلمون باشه، هرچند در نهایت حالا بهتون میگم آخر کار چطور باید
انجام بدید که زیاد نختونم دیده نشه و خب اون قسمتی که پشت کاری که پشت کاره، ولی روی کارم آخر کار یه کاری میکنیم که هیچ کدوم این بسته دیده نشه، ولی باز هم بهتره که نخمون تناسب داشته باشه، یعنی با نخ مشکی ها نیایید روی رنگ روشن کار کنید. به همین ترتیب گلبرگ بعدی رو قرار میدیم. وقتی که این قسمت یه مقدار ضخیم‌تر شد، دوختمون به این صورت ادامه پیدا میکنه. چون داره ضخامت گلم زیاد میشه، حتما نباید هر دفعه سوزن پشت کار بره. میتونیم همونجا کوک سطحی هم بزنیم که وصل بشه به گلبرگای زیریش. در عین حال که یه جاهایی هم باید کوک عمیق بزنیم، سوزن رو بیاریم روی کار که خب این لایه ها همه به همدیگه متصل بشه. با صبر و حوصله مونتاژ رو انجام بدید. آماده سازی گلبرگا که واقعا خیلی ساده بود، ولی مونتاژ کار رو صبر و حوصله انجام بدید، هم خوب به هم وصل بشه، هم در نهایت گلتون خوش فرم بشه. خب من دیگه گلبرگ دیگه نمیخوام بدوزم، فقط میخوام یه کاری انجام بدم که این دختری روی مشخص نشه. آخرین گلبرگ رو من از یه برگ در واقع استفاده میکنم، میارم میذارمش روی کار و میخوام به سمت بیرون هم خمش کنم. به این صورت تمام دوخت های و اون نامرتبی روی کار و اون لایه ها رو این برگ من پوشش میده. ببینید اینجوری میذارم و لبه هاشو میبرم پشت کار، کوک میزنم. به همین راحتی کارتون فوق‌العاده تمیز میشه. و در نهایت این برگ رو من میخوام حالتش بدم به سمت بیرون. حالا شما میتونید اصلا به سمت بیرون هم حالتش ندید، ولی خیلی مهمه که حواستون باشه این پاکسازی رو انجام بدید تا نمای کارتون تمیز و زیبا باشه. پشت کار من کاملا لبه هاشو به هم دیگه میدوزم تا فیکس بشه و گره کارم رو هم همینجا میزنم به این صورت. خب مونتاژ اصلی گل ما به اتمام رسید. توی این مرحله هم میتونید از این گل به همین صورت استفاده کنید. پشتش میتونید پر بذارید، میتونید مثل من ریسه بذارید. گل برگا هم که همه انعطاف پذیره، کاملا میتونید به گلتون حالت بدید و تو هر حالتی که دوست دارید اونو فیکسش کنید. میتونید پشت کار رو ببینید. پشت کارم خب پشت کار دیالا نخ دیده میشه، ولی خب نسبتا تمیز هستش. بریم برای دوخت و نصب این ریسه ها پشت کارمون که نکاتش رو بهتون بگم. میتونید گلبرگا رو به صورت یکی و حتی دوتایی هم گل‌های کوچکتر درست کنید که در کنار این گل بزرگتون بتونید مونتاژش کنید. جای مانور زیاد داره دیگه، بستگی داره به خلاقیت و سلیقه خودتون. برای ریسه ها من از مروارید گندمی و اشکی شکل و ملیل شکسته استفاده کردم. سر این ریسه هم که یه دونه منجاق انداختم. شما میتونید با هر ترکیب رنگی که خودتون دوست دارید، با هر چیدمان متریال که خودتون دوست دارید کار رو انجام بدید. حتی میتونید پشت کارتون با چسب حرارتی پر بچسبونید. این پر رو هر جایی که دوست داشته باشید پشت ریسه ها حتی میتونید بچسبونید. واقعا بستگی داره به انتخاب خودتون. حالا من روشی که ریسه ها رو دوختم و بهتون میگم. من از پر استفاده نمی کنم چون دوست داشتم که این ریسه ها و مروارید خودشون رو کامل نشون بدن. از نخی که همرنگ متریال هم هست استفاده می کنم و شروع می کنم. میخوام ریسه ها از سمت چپ گلم، یعنی گلم به حالت اوریب باشه و سمت چپ آویزون بشه. حالت اوریب باید بدوزم این ریسه ها رو که اون حالت ریزشی و در کنار هم بودن رو حفظ کنه. پشت کار چند تا کوک میزنم. بعد اون شروع میکنم متریالم رو داخل نخم میندازم. ابتدایی کنم چند تا منجاق میندازم به این صورت. از جایی که دیگه قرار ریسه مشخص بشه شروع میکنم. یکی در میون ببینید 2 تا منجاق انداختم، یه دونه مروارید اشکی، مروارید گندمی در واقع، تا جایی که میخوام ارتفاع ریسم باشه. بعد از اون در انتهای کارم یه دونه مروارید اشکی انداختم. حالا اگر که شما بلند و کوتاه بخواید میتونید کار کنید، اگه بخواید همه توی یه ردیف باشه میتونید کار بکنید، اینا هیچ مشکلی نداره. مهم اینه که بدونید ریسه رو به چه صورت میدوزن. در انتها من یه دونه منجاق انداختم توی کارم و این منجاق رو میزنم کنار و سوزنم و از تمام این متریال عبور میدم تا به بالای کارم برسم.
حتما ریسه رو توی دستتون کنترل کنین که شل نشه و در ضمن خیلی هم نباید نخو بکشید که حالت بدی به خودش بگیره. این ریسه ها باید حالت آویزونی خودشون رو حفظ کنن. خیلی با صبر و حوصله انجامشون بدید، درستشون کنید تا در نهایت خروجی کارتون تمیز و زیبا و مرتب باشه. به بالای کار که رسیدم و از تمام متریال که عبور کردم، همینجا 2 تا کوک میزنم تا دوخت ریسه بعدیم باعث کشیدگی این ریسه نشه. حالا اگه نخمون کوتاه بود میچینیم، اگه نه بلند بود و جا داشت ریسه بعدی رو از کنار همین شروع میکنیم به دوخت. حالا بعضیا رو من با ملیل شکسته خالی دوختم، بعضیا هم که با این مروارید و منجاقا من دوختم ریسه ها رو. به همین صورت بلند و کوتاه به اندازه 3-4 سانت روی یه خط اوریب این ریسه ها رو کار میکنیم. دوستان در نهایت گلها به این صورت آماده میشه. چیدمانی که من انجام دادم به این شکله. گفتم شما میتونید چیدمان های مختلف اجرا کنید، حتی میتونید مدل گل برگاتون رو تغییر بدید. پشت کارم میبینید ریسه ها با هم دیگه فاصله داره تا بتونن اینجوری کنار هم بیستن و نمای زیبایی داشته باشه. سعی کردم گل رو از تمام جهات بهتون نشون بدم تا جزئیاتش رو کاملا ببینید و براتون کار مفهوم باشه. اگه بخوایم این گل‌ها رو به صورت تکی میتونیم روی لباس استفاده کنیم. اگه بخوایم هم میتونیم به صورت مجموعه، یعنی مثلا یه گل بزرگ داشته باشیم، گل بعدی یه مقدار کوچیک‌تر باشه، گل بعدی مثلا با 2 تا یا 3 تا گل برگ باشه، بعدیش میتونه فقط با یه دونه گل برگ باشه که وسطش پرچم کار کردیم یا اینجوری بهش پرواز کردیم و اینا رو میایم به شکل مجموعه روی لباس دیزاین میکنیم. میتونیم بهشون شاخ و برگ بدیم، اون شاخ و برگا رو در واقع شاخه ها رو جواهر دوزی کنیم با حالا سنگ متری، با هر متریالی، ساق دوزی، هر چیزی که دوست داشتیم و این گل ها رو روی کارمون هم با کوک فیکس بکنیم. شما دستتون بازه توی انتخاب رنگ پارچه، توی انتخاب مدل الگوتون. اصول کار در نهایت به همین صورت. با خلاقیت خودتون میتونید گل‌های فوق‌العاده تری درست کنید و روی لباساتون کار کنید. من در ادامه نحوه مونتاژش روی لباس رو هم توضیح میدم توی ویدیو بعدی. توی این ویدیو که بخش پایانی آموزش این مدل گلمون هست، میخوام آموزش بدم که چطور گل رو روی کار باید فیکس بکنیم. محل قرارگیری گل رو تعیین میکنیم و اون رو توسط چند تا سوزن تگرد روی کارمون به صورت موقت فیکسش میکنیم. این گل رو به صورت سنجاق سینه من به صورت تکی میخوام روی لباسم کار کنم. شما میتونید پشت کار رو پیکسل هم بزنید و با سنجاق وصل کنید و در بیارید. منتها من میخوام اینجا کوک بزنم روی لباسم و این رو به شما آموزش بدم. از پایین کارم شروع میکنم به کوک زدن. نخی که انتخاب میکنم نخم همرنگ خب اون تم رنگی گلم و در واقع لباسم هست. ببینید کوک که میزنیم جایی که نخ رو قرار میگیره و امکان دیده شدن داره یه کوک خیلی ریز میخوره و پشت کار میفته اون کوک بزرگ ما. برای اینکه بخوایم یه مقدار جلوتر بریم و چند تا کوک بزنیم میتونیم نخ و اینجوری از بین لباس و گل رد کنیم جلوتر تا اون کوک خیلی بزرگ باز پشت لباس مشخص نباشه. به این ترتیب یه مقدار سوزن رو به قسمت جلویی میرسونیم و اینجا هم میتونیم از پشت کار کوک بزنیم کلن و خب یه مقدار از گل رو بگیریم به سوزن، هم این که سوزن رو بیاریم کامل روی کار و اینجوری توی قسمت هایی که حالا مخفیه دید نداره بین اون چین و چروک ها و گلبرگ ها دوباره سوزن رو ببریم داخل. هم باید حواسمون باشه که به اندازه کافی کوک بزنیم و گل ما ایستایی خوبی روی لباس داشته باشه و هم اینکه باید دقت بکنیم کارمون از قسمت پشت هم تمیز باشه. دقت کنید دور تا دور کار سعی میکنیم حتما یه کوک داشته باشه، یعنی جایی نزدیک به لبه های گلبرگ رو سعی میکنیم حتما فیکس کنیم که موقعی که لباس میپوشیم تنمون به خاطر وزن گل دچار کشیدگی نشه و قسمت بالا فاصله نگیره. قسمت های مرکزی هم حتما که کوک میزنیم خب به این صورت و سعی میکنیم از جاهای مخفی کوک مخفی بزنیم زیاد دیده نشه
از روی کار که در واقع اصلا نباید دیده بشه. پشت کارم اینجوری ما میایم سوزن یه مقدار بین لباس و گل رد میکنیم، میاریم میرسونیم به اون جایی که میخوایم کوک بزنیم. اینطوری پشت کارمون هم خیلی تمیزتر میشه و باز میایم ما این قسمت رو کوک میزنیم. دوستان دقت کنید کوک رو انقدری باید ریز باشه، با اینکه اینجا نخ من تضاد رنگی داره با این گلبرگ من، ولی باز هم اصلا مشخص نیستش. این نکته رو خیلی دقت بکنید. با صبر و حوصله کشش نختونم نه شل باشه که گلتون لق بزنه روی کار و نه خیلی صفر بکشین که لباستون کیس بیفته. به همین ترتیب دونه دونه سنجاقا رو خارج میکنیم و هم قسمت مرکزی گل و حتما چند تا کوک هم توی قسمت های لبه گل برگ ها میزنیم. حالا باز بستگی داره که گلتون چه فرمی شما پیچیده باشید. هر جا که احساس کردید نیاز هست رو کوک بزنید. اگه هم دوست داشتید گلتون شاخ و برگ داشته باشه، خب گل رو میذارید، شاخ و برگ رو میکشید، اول اون شاخه ها رو میدوزید و بعد گلتون رو نصب میکنید. در آخر هم چک میکنیم که همه جا در واقع خوب نصب شده باشه و هیچ جا لق نزنه. هر جا احساس کردیم که نیاز هست باز اونجا رو هم کوک میزنیم. شما میتونید این گل رو توی سایزهای مختلف به صورت بزرگ تا کوچیک، حتی قنچه همونطوری که آموزش دادم، به صورت تک برگ یا حتی 2 تا گل برگ در کنار هم بسازید و خب چیدمان کنید و ساقه های اسپیرال هم بینشون طراحی کنید، ساقه ها رو دوخت بکنید. ولی من اینجا فقط میخواستم به صورت تک گل روی قسمت سینه لباسم باشم. پشت کارم که به این صورت هست. بعد از اتمام کوک زدنمون گره میزنیم و نخمون رو میچینیم. ببینید اگه این نخ بلند پشت کارتون نباشه خیلی بهتر هستش. تا جایی که میتونید سوزن از بین گل و لباستون رد کنید که اون کوک بلندتون مخفی بشه. بعد از اتمام کوک زدنتون هم کاملا گلبرگ رو میتونید با دستتون حالت بدید و فرم خوشگلی بهش بدید. امیدوارم که از این آموزش هم استفاده لازم رو بکنید و با خلاقیت خودتون گلهای خیلی خوشگلتر و چیدمانهای خیلی جذابتری رو حتی بتونید اجرا بکنید. ممنونم که توی این آموزش هم با من همراه بودید.